شرایطی فراهم شد که با آقای دلاور همسفر شدیم و همیشه گفتن که در سفر انسان‌ها همدیگر رو بهتر میشناسن. امید دارم که آقای دلاور روزی بتونه موج سنگینی رو از بینش و فرهیختگی در نسل خودش ایجاد بکنه در تاجیکستان. به امید آن روز. سالها دل طلب جام جم از ما می کرد، وانچه خود داشت وانچه خود داشت ز بیگانه تمنا می کرد، وانچه خود داشت ز بیگانه تمنا می کرد. گوهری که از صدف کون و مکان بیرون است، طلب از گم شدگان لب دریا می کرد. آنچه خود داشت، گهگاهی من فکر می کنم که جوانان تاجیک آنچه خود داشتند و دارند رو کمتر توجه کردند. من آرزو میکنم روزی بیاد که بیشتر جوانهای تاجیک داشته‌های خودشون رو قدر بدن و دربارش مطالعه بکنن و دربارش بخونن، کتاب بخونن و تحقیق کنن. چیزهای خیلی خوبی دارن، شرایطهای خیلی خوبی میتونن داشته باشن.